گاهی اوقات توی آینه که نگاه میکنیم یه آدم شکست خورده رو میبینیم. یه آدم پر از حسرت، پر از سرزنش، پر از پشیمونی و یه آدم پر از اگرها. اگه اون کارو میکردم الان احساس بهتری داشتم. اگه اون اشتباه رو نمیکردم الان وضعیت زندگیم خیلی متفاوت بود. اگه اون اتفاق نمیافتاد الان خیلی خوشحال تر بودم. اگه اون آدم با هم اینطور رفتار نمیکرد الان این همه احساسات منفی رو تجربه نمیکردم. اگه تصمیمات عاقلانه تری میگرفتم الان حس بهتری نسبت به خودم داشتم و خودم رو سرزنش نمیکردم. و اگه برمیگشتم به گذشته دیگه اون اشتباهات رو تکرار نمیکردم. دیگه نمیذاشتم اون اتفاقات بیفتن و همه چیز رو تغییر میدادم. گاهی روزها، ماهها و گاهی حتی سالها با این افکار زندگی میکنیم. انگار نمیخوایم از این امید و آرزو دست بکشیم که گذشته میتونست کمی متفاوت تر باشه. انگار هیچ وقت نمیخوایم از دنیای فکر و خیالمون به دنیای واقعی قدم برداریم و از اسارت گذشته در بیاییم. و انگار این افکار بهمون تسلی میدن. این که هنوزم میتونیم به گذشته برگردیم و همه چیزو از نو بسازیم. اما آیا اگه به گذشته برگردیم دیگه اون اشتباهات رو تکرار نمی‌کنیم؟ معلومه که تکرار می‌کنیم. چون ما چند سال پیش تجربیات و طرز فکر الانمون رو نداشتیم. پس بازم اون اتفاقات تکرار میشن. تکرار میشن تا به ما درس بدن. تکرار میشن که دردش رو تجربه کنیم. تکرار میشن تا ما رو به آدمی که الان هستیم تبدیل کنن. و تکرار میشن به خاطر اینکه ما انسانیم. هر کدوم از ما فقط یه بار زندگی میکنیم. زندگی ما مثل راه ناشناخته است و هر کدوم از ما داریم برای اولین بار توش قدم برمیداریم. گاهی راهمون رو گم میکنیم و مسیر رو اشتباه میریم. گاهی پامون میخوره به یه سنگ و زخمی میشیم و گاهی یه مار نیشمون میزنه و زهرشو بهمون انتقال میده. اما ما همچنان به راهمون ادامه میدیم. هیچکس وسط یه بیابون توقف نمیکنه که انتقامشو از یه مار بگیره. بلکه سعی میکنه خودشو درمان کنه و به راهش ادامه بده. هیچکس اون سنگی که زخمش کرده رو با خودش حمل نمیکنه. چون میدونه اگه بارشو سنگین کنه ادامه دادن براش سخت‌تر میشه. و هیچکس یه مسیر اشتباه و دوبار نمیره. اما ما این کارو میکنیم. ما هر روز اشتباهات گذشتمون رو توی ذهنمون مرور میکنیم. هر روز اون درد رو از اول تحمل میکنیم. هر روز میذاریم اون آدم دوباره بهمون آسیب بزنه. ما هر روز اینا رو مرور میکنیم چون دوست داریم فراموششون کنیم. اما نمیدونیم که این راهش نیست. با این کار فقط هر روز بدن و ذهنمون رو در حالت آماده باش برای پذیرش خطر قرار میدیم. و با این کار هر روز اون گذشته رو با تمام جزئیات و با تمام درد و رنجش دوباره تجربه میکنیم. ما با این کار فقط به خودمون آسیب میزنیم. درسته رها کردن گذشته سخته. شاید آسیبایی که بهمون وارد شده هنوز بهبود پیدا نکرده باشن و شاید روی شرایطی که الان داریم به شدت تاثیر گذاشته باشن. اما مرور کردنش هم دردی رو ازمون دوا نمیکنه. من نمیگم ناراحتی یا پشیمونی رو باید بذاریم کنار و گذشته ها گذشته. نه، اینا بخشی از روند بهبوده و باید باشه. پس تا وقتی که نیاز داری تنها باش، خودت و دیگران رو سرزنش کن، ناراحت باش، گریه کن، عصبانی باش. همه اینا بخشی از احساسات ما نسبت به چیزی که تجربه کردیم هستن و همه اینا باید ابراز بشن. اگه نیاز داری دربارش با یه آدم مطمئن زندگیت حرف بزن. اما نذار این احساسات کل روز، هفته، ماه و سالتو ازت بگیرن. نذار این احساسات تبدیل بشن به یه عادت و برای یه زمان طولانی روی هم جمع بشن و یه بار بزرگ برات بسازن. باری از گذشته که پر از احساس سرزنش، پر از اگرها و شایدها و ایکاشها و پر از امید واهیه. امید به گذشته که دیگه وجود نداره و ازش فقط یه خاطره گوشه‌ای از ذهنمون باقی مونده. و ما هر روز داریم این بار سنگین رو روی دوشمون حمل میکنیم بدون اینکه به کند شدن قدممون توجه کنیم. چون میدونیم اگه بذاریمش زمین تمام امیدمون به تغییر دادن گذشته از بین میره. اما این فقط یه آرزوی دور و درازه. تغییر دادن گذشته فقط با جادو امکان پذیره و نه فقط با برگشتن به گذشته بلکه با سفر در زمان امکان پذیره. فقط اگه با همین تجربه و دانش و طرز فکری که الان داریم به گذشته برگردیم میتونیم برخی چیزا رو تغییر بدیم. اونم نه همه چیزا رو.
چون برخی از تصمیمات ما حاصل محیط بودن و ما نمیتونیم محیط و شرایط رو تغییر بدیم. و اگه دوباره توی همون شرایط قرار بگیریم، مطمئناً بازم مثل قبل رفتار میکنیم. پس تنها کاری که ازمون برمیاد اینه که بپذیریم که این اتفاقات برای ما افتادن و الان دیگه قابل برگشت نیستن. حالا آیا برای بهتر کردن شرایط ما میتونیم کاری انجام بدیم؟ آیا در آینده میتونیم جوری رفتار کنیم که بخشی از اون اتفاقات فراموش بشن؟ آیا میتونیم اشتباهاتمون رو جبران کنیم؟ و یا اگه توی شرایط یکسانی قرار گرفتیم میتونیم نسبت به گذشته جور دیگه‌ای رفتار کنیم؟ یا نه اون اتفاقات قابل جبران نیستن و فقط باید پذیرفته بشن؟ آیا مقصر درد و رنجی که الان داریم میکشیم خودمون هستیم یا دیگران؟ سرزنش کردن خیلی راحته. خیلی از ما مدام خودمون و دیگران رو سرزنش میکنیم. خودمون رو به خاطر کاری که انجام دادیم و کاری که میتونستیم انجام بدیم ولی کوتاهی کردیم و دیگران رو به خاطر بدیهایی که در حقمون کردن. ما مدام با خودمون فکر میکنیم اگه این کارو نمیکردن الان زندگی بهتری داشتم، اگه به خاطر بقیه نبود الان خیلی شادتر بودم و توی موقعیت بهتری بودم. ما حتی گاهی دنیا رو هم سرزنش میکنیم به خاطر دردایی که بهمون داده و چیزایی که مجبور شدیم توی گذشته تجربه کنیم. ما دست به سرزنش کردن میزنیم چون سرزنش کردن از حرکت کردن خیلی راحت تره. ما دنبال مقصر میگردیم چون پذیرش خیلی سخته. پذیرش چیزی که اتفاق افتاده، پذیرش اشتباهاتمون و پذیرش مسئولیت زندگیمون. من نمیگم دنیا بیرحم نیست یا آدمای بد وجود ندارن. گاهی آدما واقعاً با کاراشون ما رو عذاب میدن. اما نیازی نیست اونا رو ببخشیم یا رفتارشون رو فراموش کنیم. اگه یه مار ما رو نیش بزنه، این تقصیر اونه. اما اگه ما مدام جاشو بخارونیم و زهرشو پخش کنیم، دوباره دردش تازه میشه و این دیگه تقصیر اون مار نیست، بلکه تقصیر خود ماست. پس باید این قدرت رو ازشون بگیریم که حتی وقتی ازمون دور شدن هم بتونن رومون تاثیر منفی بذارن. همیشه اینو یادت باشه که داری توی زمینه کی بازی میکنی. اگه به سرزنش کردنشون ادامه بدیم و مدام رفتارشون رو توی ذهنمون مرور کنیم، کی برنده میشه؟ و اگه رهاشون کنیم و به جلو حرکت کنیم، کی برنده میشه؟ اما رها کردن دیگران معمولاً راحته. حتی گاهی ما میتونیم دیگران رو به راحتی ببخشیم. اما نوبت به خودمون که میرسه، هیچ بخششی در کار نیست. ما باید همیشه کامل رفتار میکردیم و مثل یه ربات همه چیزو درست انجام میدادیم. ما جای هیچ گونه خطایی نداریم، اما دیگران میتونن به راحتی اشتباه کنن. ما گاهی اوقات اصلاً شبیه به یه انسان با خودمون رفتار نمی کنیم و به بیرحمانه ترین حالت ممکن دست به سرزنش خودمون میزنیم. و این رفتار کمالگرایانه رو نه فقط برای رفتارهامون بلکه برای شرایط زندگیمون هم داریم. ما میخوایم همه چیز همیشه در کامل ترین حالت خودش باشه. همیشه بهترین تصمیمات رو بگیریم و زندگی همیشه روی خوشش رو بهمون نشون بده. و تنها در این صورته که به خودمون حق خوشحال بودن میدیم. وقتی همه چیز کامل باشه. اما رسیدن به کمال با طبیعت پر از نقص انسانی یه چیز تقریباً ناممکنه. ما باید یاد بگیریم که گاهی زیبایی رو توی نقص‌ها ببینیم و دست از تلاش بیفایده برای کامل بودن برداریم و بدونیم که تنها در این صورته که آزادی رو تجربه می‌کنیم. تنها در صورتی که رها کنیم همه اون چیزایی که در گذشته اتفاق افتادن رو و همه اون شایدها، اگرها و ایکاشها رو. ما باید امید به این که گذشته میتونست کمی متفاوت تر باشه رو رها کنیم. باید رها کنیم سرزنش کردن خودمون رو فقط به خاطر اینکه یه رفتار انسانی ازمون سر زده و اشتباه کردیم. ما باید دیگران رو ببخشیم، اما نه به خاطر اینکه همه آدما لایق بخشیده شدن هستن، بلکه به خاطر اینکه ما لیاقت آرامش رو داریم. ما باید رها کنیم و اول با دنیای درونی خودمون و بعد با دنیای بیرون به صلح برسیم و اینو بپذیریم که خیلی از اتفاقات منفی زندگیمون به خاطر یه دلیل میافتن. ما باید مسئولیت زندگیمون رو قبول کنیم و بپذیریم که تنها راه برای داشتن یه آینده خوب رها کردن گذشته است.
و باید به این باور برسیم که حتی اگه تا آخر عمرم خودمون، دیگران و دنیا رو برای چیزی که اتفاق افتاده مقصر بدونیم، هیچ فایده‌ای نداره و فقط خودمونیم که درد بیشتری میکشیم. پس اگه میخوای فراموش کنی، باید بدونی که فراموشی چاره کار نیست، بلکه چاره کار رها کردنه. پس اگه میخوای روشنایی آینده رو ببینی، اول باید از تاریکی گذشته خلاص بشی. و اگه میخوای رو به جلو حرکت کنی، اول باید بار سنگین گذشته رو از روی دوشت برداری. پس رها کن و اون بار سنگین رو از روی دوشت بردار و رو به جلو حرکت کن. چون بهترین کاری که میتونی انجام بدی همینه. نذار گذشته مثل یه خوره بیفته به جونت و قدرت ادامه دادن رو ازت بگیره. و هیچ وقت اینو فراموش نکن. تنها چیزی که واقعیت داره زمان حاله و گذشته فقط یه توهم و خیاله.